درود فرمان خدمت دوستان عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز دوشنبه 14 اسفند ماه، بیت کوین به بالای 65000 دلار رسید و همچنین دلار هم بالای 60000 تومان قرار گرفت تا ترکیب این دو با هم دیگه بتونه قیمت بیت کوین را به حدودای 4 میلیارد تومان برسونه که سقف جدیدی براش شکل گرفته. البته توی این لحظه که من برنامه رو دارم برای شما ضبط میکنم 3 میلیارد و 923 میلیون تومان هر بیت کوین معامله میشه، ولی در لحظاتی قبل بیت کوین حتی تا عدد 65500 دلار هم بالا اومده، همونجوری که مشاهده میکنید الان یه مقدار بازگشت را داشتیم و تقریبا 2-3 ساعت قبل 65500 رو هم به خودش دید. احتمال داره که باز هم بازگشت را در بیت کوین مشاهده بکنیم و خب اون موقع قطعا بالای قیمت 4 میلیارد تومان هم بیت کوین را خواهیم دید. فعلا در مرز 4 میلیارد تومان بالاترین قیمت ریالی هر بیت کوین هستش که امروز 14 اسفند ماه اتفاق افتاد. البته حرکت قیمت دلار روی سکه هم تأثیر خوبی داشت و همونجوری که مشاهده میکنید سکه به 35 میلیون و 359 هزار تومان هم رسیده، تقریبا 1 میلیون تومان نسبت به دیروز افزایش قیمت را در سکه هم میتونیم مشاهده بکنیم. البته قیمت دلار هم به قیمت طلای جهانی هم در حدود 2082 دلار میشه گفتش یکی از بالاترین قیمت هایی هستش که تا کنون در طلا مشاهده کردیم. قیمت دلار جهانی امروز فعلا زیر کندل روز جمعه باز شده، یعنی زیر 104، فعلا به 103.8 توی بازارهای اروپا و آسیا رسیده، ولی هنوز ما بازگشایی بازار آمریکا را نداشتیم. تا یک دو ساعت دیگه باید ببینیم با بازگشایی بازار آمریکا چه تغییراتی را خواهیم داشت، همچنین با اخباری که پیش رو داریم چه اتفاقاتی خواهد افتاد. امروز خبری در ارتباط با خود آمریکا وجود نداره، یک خبر در ارتباط با فرانک سوئیس داریم که خب حالا خبرش هم قرمز بود و اعلام شد. خیلی حالا میشه گفتش برای دلار تاثیرگذار نبوده و برای دلار فردا یعنی روز سه‌شنبه ساعت 3 بعد از ظهر به وقت لندن یه خبر مهم وجود داره که میتونه تاثیرگذار باشه. همچنین روز چهارشنبه هم خبر مهم داریم، دو تا خبر مهم داریم. روز چهارشنبه یه هفته اخبار ما خیلی مهمن، یعنی هم برای دلار چند خبر مهم هست همونجوری که مشاهده میکنید ساعت 1 بعد از ظهر هم هست، هم یک هستش هم عرض کنم خدمتتون ساعت 3 هستش دو تا خبر. بعد برای کانادا داریم، برای پوند داریم، برای دلار استرالیا داریم. چهارشنبه خیلی این هفته خبر زیاد هستش، همچنین پنجشنبه هم اخبار هم برای یورو هست هم برای دلار. امروز و فردا خب خبرها کمترن و یه مقداری شاید تاثیرگذاریشون روی طلا و بیت کوین کمتر بوده باشه. البته خب فردا داریم خبر آمریکا را هم، ولی نسبت به روز چهارشنبه که ترافیک خبری ببینید چقدر زیاد هستش، من فکر میکنم که تأثیرات عمده را ما روز چهارشنبه هم روی طلا و هم روی بازارهای مالی از جمله ارزهای دیجیتال مشاهده خواهیم کرد و حالا تا اون موقع ببینیم که چه اتفاقی میفته. امروز هم منتظر بازگشایی بازار آمریکا باید بمونیم تا تغییرات را ببینیم چی میشه. علی‌رغم اینکه دلار امروز حرکت خوبی را در ایران انجام داد و به بالای 60000 تومان رسیده، ولی
این قضیه نتونست مانند روزهای قبل برای بورس مفید واقع بشه و همونجور که مشاهده میکنید بازار بورسمون امروز کلن منفی بود در همه شاخص ها. شاخص کل 32% و هموز هم 0.6% امروز منفی شدند و همونجور که مشاهده میکنید یک کندل قربز حالا کوچکتر نسبت به سبزهای دو روز قبل برای بورس شکل گرفت. البته این هنوز خیلی تهدیدی محسوب نمیشه، دلیلش هم اینه که ما تو همین دو تا کندل سبزی که داشتیم قیمت بورسمون برگشت به ابتدای برج 11 و تقریبا 30-40 روز با 2 روز جبران شد و امروز هم همچنین مشاهده میکنید هنوز بر همون قیمت 2-11 هستیم و RSI هم استاچ RSI معلطه میبینید که فعلا جهت بالا را داره نشون میده. خب قبلا هم در روندهای صعودی ما کندلهای قرمز را مشاهده کردیم، مثلا اینجا نگاه کنید ما یک کندل قرمز تقریبا اندازه کندل قرمز امروز و حتی 2 روز پشت سر هم قرمز داشتیم، حتی استاچ RSI ما به سمت پایین هم حرکت کرد، امروز هنوز این به سمت پایین نیامد، اومد تو قسمت آبی رنگ و بعدش مجددا میبینید که با یک کندل سبز هر 2 روز رو جبران کرد و به سمت بالا رفت. خب از این اتفاقات هم هست، فعلا هنوز روند صعودی ما تغییری نداشته، ولی بالاخره آمارمون دیروز هم به خاطر دارید گفتم نسبت به روز شنبه آمار یک شنبه آمار جالبی نبودند و در هر حال امروز هم ادامه بازار یک شنبه رو داشتیم. از همون ابتدای کار تحرک قیمتی به نفع قرمزها رقم خورد و همونجوری که مشاهده میکنید ساعت 9:20 تا انتهای بازار قرمزها بالا افتادن تو تحرک قیمتی. تعداد نمادهای منفیمون هم از همون ابتدای بازار تا انتها میبینید که نسبت به مثبت‌ها خیلی بیشتر بود، 624 به 160 هم تمام شد. صفای فروشمون هم از ابتدا تا انتها بالاتر از سبزها بودن و هر چقدر از ساعت‌های بورس میگذشت تعدادشون افزوده میشد، به نحوی که ساعت 12:28 77 نماد در صف فروش و فقط 44 نماد در صف خرید قرار گرفته بودند و خروج پول هم به اندازه تقریبا 112.5 پیدا بکنیم، اینجا میشه تقریبا بودن 150 میلیارد تومان امروز از بازار خارج کردن حقیقی ها و همچنین مشاهده میکنین تعداد نمادها در محدوده قرمز هم به مراتب توی همه اعداد میشه گفتش از سبزها بالاتر بود. کلن بازار قرمزی را بعد از اینکه 2 روز در نهایت بازار خیلی خوبی داشتیم امروز مشاهده کردیم و حالا به غیر از چند نماد که تقریبا با حجمای خوب و سبز کارشان تمام شد که دقیقا هم مشخص هنگی که خود رویه که ورنای و پارس اینجا پارسیانه و بانک و قفارس هم اینجا طبعا بعدن بود، بقیه نمادها میبینید که اغلب قرمز هستن و اگر سبزی هم در کار باشه سبزها با حجم کمی نسبت به قرمزها دیده میشن، ولی در نهایت هنوز میشه گفتش که امیدوار هستیم به حفظ روند صعودی. بحث ما این بود که ما تا آخر سال بیایم و به یه عددی برسیم که تقریبا یعنی تا آخر سال قرار ما بریم که 4 تا کندل اینجوری داشته باشیم، ولی 2 تاشو فعلا زده، حتی اگه 2-3 روز هم اینجا منفی باشه بعد 2 تا کندل اینجوری دیگه بزنه ما به خواستمون رسیدیم و بتونه این مقاومت رو رد بکنه تقریبا میشه گفتش امیدوار باشیم که برای سال آینده همین روند حفظ بشه، مگر اینکه مثلا 2 تا کندل قرمز خیلی بدجور بزنه و برگرده بیاد به همین عددی که قبلا بوده، اون موقع کار خراب میشه، حتی آرسایی هم به سمت پایین میاد، ولی کار از جهتی خراب میشه که تقریبا تمام اون چیزایی که ما فکر میکردیم و برای سال جدید داشتیم خودمون رو آماده میکردیم برای بورس در جهت عکسش میتونه بعدا اتفاق بیفته و بورس پر رونق یا نداشته باشیم. البته من فکر میکنم رقابت بورس در این روزها با ارزهای دیجیتال هم یه مقداری از تباتاب بورس کاسته و کم کرده، به خاطر اینکه
توی همین چند روز بسیاری از دوستان، آشناهای، کسایی که من میدونم بخره سهامدار بودن تو سالیان مختلف متمادی، تماس داشتن به من که صحبتشون این بود ما بورس بمونیم یا اینکه از بورس بیایم بیرون، بریم تو ارزهای دیجیتال، انگار اونور بهتر هستش ماجرا. پس این نشون دهنده اینه که یک رقیب سرسختی برای بورس پیدا شده. این رقیب سالهای قبل وجود نداشت به خاطر اینکه تباتاب ارزهای دیجیتال مانند امسال نبود. سال 99 هم خب خیلی کسی آشنایی با ارزهای دیجیتال نداشت. 98 بیشتر سمت بورس می اومدن. این داخله بورس سال 98 ما، اسفند 98 ما باعث با امسال از نظر هاوینگ مقایسه بشه، به خاطر اینکه دقیقا تو همون سال 99 ما هاوینگ بیت کوین رو داشتیم. بالاخره این قضیه از سال 98 استارت خورد، امسال هم همین جریان دیگه. ما سال 1403 هاوینگ بیت کوین داریم و اسفند امسال میتونه از این نظر مقایسه بشه. فقط تفاوتش اینه که اون موقع افراد بسیار کمی شناس داشتن نسبت به ارزهای دیجیتال و میشناختن این بازار کریپتو را. الان تعداد خیلی زیاد شده و اغلب این افراد هم افراد علاقمند به بازارهای مالی هستند. یعنی شاید بهتون بگم 70-80 درصد افرادی که تو بحث ارزهای دیجیتال وارد شدن، اینها حالا یا همین الان هم تو بورس اکانت دارن کار میکنن، یا اینکه قبلا کار میکردن بالاخره از اون بازار کوچ کردن و الان توی این بازار. اینجوریه دیگه. پس بنابراین این رقابت بین ارزهای دیجیتال و بورس ایران هم امسال باید اضافه بکنیم به این کورسی که وجود داره و باید ببینیم که حالا در ادامه آیا بورس میتونه جذابیت های خوبی را ایجاد بکنه و شاید بازگشت پول بهش باشیم برای سال آینده یا نه. در حال تعداد نمادهایی که از مثبت به منفی رفتن در امروز می‌بینید چقدر زیادن. 180 نماد در برابر تنها 36 نمادی که از منفی به مثبت ها حرکت کردند. بیشترین ورود پول به گروه های صندوق ها، عرضه برق، بیمه و واسطه گری های مالی بود. خروج پول مو هم چه مشاهده میکنه از خودروی، پتروشیمی، فلزات اساسی، سرمایه گذاری انجام گرفت که خب دو ستای اول همون شاخصهای ما هستن که این اتفاق انجام گرفت براشون و امروز در حال شاهد اوضاع خیلی جالبی از نظر آماری نبودیم. بریم ببینیم فیلترهامون در چه وضعیتی هستن. اولین فیلتر که افتضاح، الگو ساعتی فقط یه نماد مشاهده میشه. در طرف مقابل یعنی برخلاف الگوی ساعت، امروز 17 نماد را مشاهده میکنیم که خب در حال نشون دهنده این هستش که گویا اوضاع فیلترهامون هم نسبت به مانند نمودارهامون خیلی جالب نیست. پوشای سعودی فقط 7 نماد که تعدادشون در برابر 47 نمادی که الگوی پوشای نزولی داشتن بسیار کم هستش و مشاهده میکنید که آمار از نظر پوشاها هم خیلی جالب نیستش. خب 3 نماد با 3 کندل قرمز متوالی داریم. تو این فیلتر ما هنوز خیلی تغییرات نسبت به دیروز نمیدیم. علت چه اینه که خب فقط یک کندل قرمز داشتیم بعد از دو سه روزی که کندل هامون سبز بود، ولی در عوض از تعداد نمادهای سه سرباز سفیدمون به مراتب کاسته شد. دیروز اینا خوب بالا اومده بودن، امروز می‌بینید که مجدداً تک رقمی شدن و به 7 نماد کاهش را مشاهده می‌کنیم. اینجا نمادهایی که امروز بیش از 4 برابر نسبت به حجم 20 شون هچ خوردن، این 18 نمادی هستن که مشاهده میکنید. 15 تا در مثبت و 3 تا هم در منفی. تنها 3 نماد کف قیمتی کندل مثبت 5 به جا گذاشتند و 15 نمادی که مشاهده میکنید در کف قیمت امروز با حجم مشکوک معاملات مواجه شدند و این 5 نماد هم
در فیلتر کف قیمت کندل مثبت 2 خریدار و حجم ظاهر شدن. در حال منتظر هستیم تا ببینیم که این هفته دلار جهانی به چه سمت میره، طلا و ارزهای دیجیتال به چه سمتی میکشونه دنبال خودش، و همچنین فردا آیا مجدداً بازگشت را در بورس خواهیم دید یا اینکه قراره که حالا توی این عدد 2,150,000 یا 2,100,000 یه مدتی را بمونه. البته روی 2,100,000 هم فعلا میتونیم بگیم که میشه یه جورایی رو حمایتش حساب کرد، به خاطر اینکه حمایت 2,100,000 دقیقا روی نیم ایچیموکو، روی نیم فیبو قرار گرفته. ببخشید، فیبویی که ما اگر رو همین سکندل آخر مثبت بذاریم به ما نشون میده در عدد نیم 2,100,000، و خب 2,100,000 هم تقریبا یه عدد روانی مهمی هستش، به خاطر اینکه عددیه که در سال 99 یه جورایی برای بورس ایجاد شده و در حال سقف قبلی بورس در سال 99 این عدد رو نشون میده. بنابراین میتونه به عنوان یک حمایت مهم یا بالاخره یک سطح به اصطلاح تاثیرگذار در بورس معرفی بشه. تا وقتی که 2,100,000 فعلا شکسته نشده، به نظر من نمیتونیم منکر این حرکت صعودی باشیم و قطعا یکی دو تا کندل قرمز اینجا تغییری فعلا در روند ما ایجاد نخواهد کرد. ببینیم که روزهای آینده چه اتفاقی خواهد افتاد. ممنون که توجه کردید، منتظر نظرات خوبتون هستم. تا برنامه بعد، خدا نگهدار.